سلام، من محمد هستم. امروز قرار بریم سراغ یه سری از تنظیمات مخفی تلگرام که ویدیو کوتاهی هم هست. و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما حتما ویدیو رو لایک کنید، یا اگر کانال من رو سابسکرایب نکردید حتما حتما کانال من رو سابسکرایب کنید و یه کامنت معنیدار انگلیسی یا فارسی هم توی کامنت ها برام بنویسید که سابسکرایبتون نپره و یوتیوب شما رو ربات تشخیص نده. معمولا چند تا تنظیمات مخفی توی برنامهش داره که شما اگه وارد بخش تنظیمات برنامه بشید، مردم عادی نمیتونید به اون تنظیمات دسترسی داشته باشید. اما من تو این ویدیو بهتون یاد میدم که چطوری اون تنظیمات رو بالا بیارید و از اونها استفاده کنید. بریم روی اسکرین موبایل. برای انجام این تنظیمات کافیه که وارد قسمت تنظیمات تلگرامتون بشید. فرقی نداره که انگلیسی یا فارسی باشه. اون پایین هم یه نوشته داره که مدل تلگرامتون یا ورژن تلگرامتون رو براتون نوشته. یه بار که دستتون رو روش بذارید اون پیام براتون ظاهر میشه، ولی یه بار که دیگه اون رو فشار بدید وارد یه تنظیمات خاص میشید. تنظیمات اولش به دردتون نمیخوره، چه البته به درد میخوره، ولی اگه مثلا مخاطبینتون رو نمیتونید ریلود کنید یا مثلا یه مخاطب رو توی تلگرام اد کردید ولی هر کاری میکنید به مخاطبین توی تلگرامتون اد نمیشه و فقط توی مخاطبین موبایلتونه، ولی میدونید که تلگرام داره، با وارد کردن مخاطب یا بارگذاری مجدد مخاطب یا بازنشانی مخاطبین وارد شده میتونیم اون مخاطبی که وارد تلگرام نمیشه رو اضافه کنیم. خب دوباره وارد میشم. یه گزینه مهمی که داره فعال کردن دوربین در برنامه است که الان برای من غیر فعاله. اگه به تلگرام اعتماد ندارید و فکر میکنید که ازتون داره جاسوسی میکنه، میتونید با غیر فعال کردن این گزینه، الان من فعالش کردم، ولی میتونید الان یه بار بذارید روی غیر فعال کردن دوربین در برنامه، دوربین خود تلگرام رو ببندید. در حالت عادی وقتی که شما میخواید رسانه ها رو باز کنید و یک عکس همون لحظه بگیرید، برنامه خود تلگرام براتون بالا میاد. اما وقتی که شما دوربین در برنامه رو خاموش کنید، شما رو هدایت میکنه به برنامه دوربین موبایلتون. وقتی که شما دوربین رو باز نکنید، این تلگرام دسترسی به دوربین موبایلتون رو نداره و از نظر امنیت به نظرم بهتره که این گزینه رو فعال کنید. و در آخر هم یه گزینه داره به اسم Hide Status for Background. این گزینه چی کار میکنه؟ الان بهتون نشون میدم. این گزینه بیشتر جنبه زیبایی داره تا جنبه کارایی. مثلا من سرچ رو کلیک میکنم، اگه نگاه کنید بین اون درصد باتری موبایل من و قسمت سرچ تلگرام یه خطی وجود داره، اون قسمت استاتوس بار یکم تیره تر. اگه شما اون گزینه رو فعال کنید همرنگ میشه با تلگرامتون. فهمید که الان بهتون نشون میدم. خب من هایدش میکنم. حالا نگاه دقت کنید، یک دست شد. خیلی ممنونم از اینکه ویدیو رو تماشا کردید. اگه ویدیو رو دوست داشتید و به دردتون خورد حتما ویدیو رو لایک کنید. کامنت انگلیسی هم یادتون نره که یوتیوب شما رو با تشخیص نده. اگه دوست داشتید کانال من رو سابسکرایب کنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.